یا مو کلاه نیست که در جایزه به دست آورده بودی؟ به خاطر این چقدر پول داده بودیم تا در جایزه برآمد. بهترینش در اینجاست. مثل نقاشی رو با دست نی. من کی هستم که تو را رسامی کنم؟ من چقدر بی استعداد هستم احمد. احمد بانش ما عادت کردیم، یعنی عادت کردیم که تو را ای قسم دوست داشته باشم.